سلام به ماهتون. امیدوارم که عالی باشین هر جا که هستین. یه نکته خیلی مهم الان اومد تو ذهنم که بهتون بگم، این که چقدر هم فهمی مشترک، هم کلامی مشترک آدم‌ها رو بزرگ میکنه در رابطه با هم دیگه و صمیمی. هیچ چیزی به نظرم تو این دنیا لذت بخشتر از این نیستش که شما یک فردی رو داشته باشی و یک دوستی رو برای خودت داشته باشی و پیدا کنین که هم فهمی مشترک با هم داشته باشین. یعنی وقتی با هم صحبت میکنین کامل به هم گوش میدین، میفهمین و صمیمیت بزرگی پیدا میشه. و خیلی مهمه که ما این روزا گفتمان عمیق داشته باشیم کنار هم، امن باشیم برای هم و به هم گوش بدیم و یاد بگیریم از هم. گفتمان مشترک، هم فهمی مشترک، هم کلامی عمیق و درست به آدمو کمک میکنه که هیل بشن، حالشون خوب بشه و دائم در حال یادگیری و کشفن. یه چیزی توی صحبت کردن ما داریم میدیم و یه چیزی میگیریم و داریم کاملا کشف میکنیم، میفهمیم، خودمون رو یاد میگیریم، ایراداتمون رو انگار آینه همیم برای یاد گرفتن. و چه چیزی قشنگتر از این که هر آن چه که در زندگی هست رو به عنوان یک درس ارزشمند ببینی و خیلی محترم باهاش رفتار کنی و کاملا یادگیرنده باشی. خیلی جذابه.